ترمیم 2432 اراده و وسایط نظامی توسط وزارت دفاع ملی. نقلیه وسایط دي چې د تیر جمهوریت په وخت باندې یا تخریب شوي وو. این وسایط با کمک انجینران کدام کشورها ترمیم شده است؟ د ورکشاپ ته راولي او ترمیم یې کړي چې لله الحمد زرګونه اراده ترمیم شوي. تا به حال چندین تن از پیلوتان حکومت پیشین با دعوت امارت اسلامی به افغانستان برگشتند. تمام انجینرهای مجرب از خود داریم، ما با هیچ کس ضرورت نداریم و همه قدر تیاراتی که در تمام قوای هوایی افغانستان. چقدر تجهیزات آمریکا در افغانستان بعد از خروجش باقی مانده است؟ مسئولان در قل اردوی 209 الفتح در شمال کشور میگویند که تیم انجینری این قل اردو در 2 سال گذشته توانستند به تعداد 2432 اراده وسایط مربوط به این قل اردو را که شامل تانک، توپ و وسایط نفربری و باربری است ترمیم نمایند. بیا هم په د ټول د 2 میاشتو کې موږ تقریبا 90 اراده مختلف النوع وسایط. عبدالعزیز کلیم الله مدیر تکنیکی قل اردوی 209 الفتح میگوید این وسایط با امکانات وزارت دفاع ملی ترمیم شده است. با استفاده از امکانات و پرسنل اندکی که داریم حدود 2432 اراده وسایط مختلف را ترمیم و دوباره آماده فعالیت نموده ایم. افغان مسلکی انجینرانو په خپل توان او طاقت سره د 209 الفتح قل اردو. با این حال سخنگوی قل اردوی 209 الفتح در شمال کشور میگوید که برخی از وسایط در کندک ها و لواهای قل اردو توزیع می شود و تعداد دیگر آن با گونه جدی در داخل قل اردو محافظت خواهد شد. نوی اراده هغه نقلیه ثقیله وسایط بیا ځلې ترمیم کړي او ګټې اخیستنې ته یې وسپارل. صدیق الله نصرت سخنگوی قل اردوی 209 الفتح گفته است در افغانستان جنگ وجود ندارد، اما نظر به نیازمندی ها بلواهای مختلف یک تعداد از این وسایط به هدف دفاع از تمامیت اراضی کشور توزیع می شود و باقی این وسایط که سرمایه ملی افغانستان هست زیر سایبان ها محافظت و نگهداری می شوند. با این حال مقام های امنیتی و دفاعی کشور ترمیم و محافظت از این وسایط نظامی را برای حفاظت از سرحدات و دفاع از تمامیت اراضی کشور بسیار مهم می دانند. سایبان استاد کردیم اونجا 4.5 متر روزای پنجشنبه 4.5 متر اونجا موظف فعال است، هر جایی که وظیفه اجرا شود بخیر وظیفه اجرا میکنه پس میاد. نقیب الله عزیزی رئیس ارکان قل اردوی 209 الفتح میگوید فرزندان این وطن بدون کدام امتیازی بیت المال را نگهداری کرده و وسایطی که تخریب شده بودند را ترمیم نمودند تا در آینده برای حفاظت از تمامیت اراضی کشور و مردم از آن کار گرفته شود. با گفته مسئولین این قل اردو ترمیم وسایط تاکنون جریان دارد و انجینران می‌خواهند تمام وسایط را که نیاز به ترمیم دارند ترمیم نموده و از آن به گونه جدی نگهداری شود. در نتیجه سعی و تلاش خستگی ناپذیر این انجینران بخش تکنیکی و مسلکی لوای اول قل اردوی 205 البدر 3 میل 2 میله 4 عدد هاوان غرنی 2 میل زیکو 1 13 پای دهشکه 11 عدد هاوان 1 عدد توپ دافی هوا 1 عدد توپ دیسی و مقدار سلاح سبک که در جریان درگیری های گذشته عارضه دار شده بودند ترمیم و مورد استفاده قرار گرفتند.
قبلا هم چندین بار تعداد زیاد از سلاح‌ها و وسایط نقلیه از سوی انجینران بخش‌های تکنیکی و مسلکی وزارت دفاع ملی ترمیم و مورد استفاده قرار گرفتند. در ادامه تلاش‌های شبانه روزی منسوبین وزارت دفاع ملی، تیم‌های تکنیکی و مسلکی لوای دوم قلواردوی 207 الفاروق طی 2 ماه گذشته به تعداد 129 اراده وسایط و 28 میل اسلحه مختلف نوع را به شکل اساسی ترمیم نمودند و آماده استفاده شده است. د تیر جمهوریت په وخت باندې یا تخریب شوي او یا تخریب شده په پارکونو کې ولاړ. وسایط و اسلحه‌های ترمیم شده در قلواردوی الفاروق شامل تانک زیریهی، انترنشنال، دمترک، فورکلیفت، لودر، گریدر، لنگر، کرنک، دهشکه روسی، زیکو یک، دافع هوا و سایر وسایل نظامی می شوند. فرمانده نیروی هوایی وزارت دفاع امارات اسلامی اعلان کرده است تاکنون بیش از 70 فرمان بالگرد و هواپیماهای نظامی که زمان خروج نظامیان آمریکایی تخریب شده بودند تعمیر و آماده پرواز شدند. اته ټیپه تیاری لرو چې د هغو څخه مختلف نوع د اویا څخه در اتیا تیارو پورې فعال لرو. گفتنی است که با درخواست وزارت دفاع امارات اسلامی حدود 40 خلبان و تکنیشن فنی که در زمان حکومت اشرف غنی در نیروی هوایی کار می‌کردند و بعد از سقوط جمهوریت از افغانستان بیرون شده بودند و درخواست این وزارت دوباره به کابل بازگشتند و روند تعمیر ناوگان‌های هوایی تخریب شده را دوباره آغاز کردند. چې په لسهاو تیارې چې تقریبا تعداد د اویاو څخه تر اتیاو پورې په دغو حدودو کې موږ دا تیارې فعاله کړي دي. همچنان اخیراً کمیسیون جمع آوری وسایط نظامی تیپ 207 الفاروق از جمع آوری وسایط نظامی در ولایت فراه، هرات و بادغیس خبر داده است. به اساس گزارش وزارت دفاع ملی، این کمیسیون در مناطق غربی کشور تشکیل شده و از آغاز فعالیت تاکنون ده‌ها وسایط نظامی را از مناطق دوردست این ولایت که نزد افراد غیر مسئول بودند جمع‌آوری کردند. با گفته این وزارت، وسایط جمع‌آوری شده شامل تانک‌های هاموی، ضربتی، انترنشنال، کرن، رنجر و موتورسیکلت می باشد که پس از ترمیم به ارتش افغانستان واگذار خواهد شد. پیش از این شبکه CNN آمریکا خبر به نقل از گزارشگر وزارت دفاع آمریکا یا پنتاگون به کنگره این کشور منتشر کرد که در آن تاکید شده است نزدیک به 7 میلیارد دلار تجهیزات نظامی آمریکا بعد از خروج این کشور از افغانستان در این کشور باقی مانده است.